سلام علیکم بینندگان عزیز. امروز 28 اپریل سال 2025 اینجا آسایشگاه دکتر طاهری هست. مهمان امروزی ما آقای دکتر لقمانیان از ایران شهر تهران هستند. حاضر آن کس نسبت آسایشگاه چند سخن میکنند و ما سوال و جواب میکنیم. آن کس مرحمت. سلام آقای دکتر طاهری و دیگر مخاطبان ایشون در سرتاسر دنیا. من دکتر لقمانیان، متخصص مدیریت سلامت از تهران ایران هستم. در ادامه برنامه‌های ایران فرهنگی یا ایران شهر خودم در تاجیکستان وارد منطقه عینی شدم. قبلتر در نمایشگاه گردشگری آقای دکتر رو ملاقات کرده بودم و خیلی خوشحالم که امروز فرصتی دست داد که خدمت ایشون برسم، از نزدیک با مجموع فعالیت هاشون در این آسایشگاه آشنا بشم. خوشبختانه ایشون یک مرکز سلامتی خیلی خوبی رو اینجا طراحی کردن با تغییر در نگرش و سبک زندگی سالم، حالا تا مدت 100 سال یا بیشتر عمر کردن. ولی در مجموع از اینکه اینجا هستم و با عملکرد ایشون آشنا شدم خیلی خوشحالم. شما برای سلامتی خود کدام کارها را انجام میدید که تا 100 سال اون بدید؟ خب مهمترین کاری که الان خود شما هم در حقیقت در این آسایشگاه مد نظرتون هست و همونطور که تو مقدمه اشاره کردم بحث سبک زندگی هست. سبک زندگی یعنی اینکه آدم یک روشی رو برای زندگیش انتخاب کنه تا مخاطرات زندگی رو کاهش بده، بتونه بیشتر با محیط طبیعی اطراف خودش سازگاری و هماهنگی داشته باشه. به همین منظور همه چیز از به هر جهت تغذیه مناسب، فعالیت‌های فیزیکی مناسب، تنفس در هوای بسیار مطبوع و عاری از هر گونه آلاینده، همچنین فعالیت‌های دیگه‌ای که میل امید به زندگی رو افزایش میده خواهد بود. اینا برجت پروتکل‌های مختلف بین‌المللی داره و در این آسایشگاه به خوبی داره اینا ملاحظه میشه. شما علاقه امروز این آسایشگاه دور زده دیدید و یک جا گفتید که بهشت امروزه روی زمین، بهشت نقد اینجا است. بله. برای چه این چیز گفتید؟ بهشت در آن دنیا نیست؟ قطعاً بهشت نقد یه موضوعیه که خب کاملا جنبه آگاهی و عرفانی خاصی رو میطلبه. بهشت نقد یعنی اینکه شما رندانه با محیط زندگی خودتون بتونید سازگار بشید، بتونید در کمال صلح باشید با محیط زندگیتون، با دیگران، با خودتون و با کائنات، تا بتونید از این مسیر یک نوع آسایش و امنیت خیال که مهمترین عامل در واقع سبک زندگی هست رو داشته باشید. اینجا واقعا فضای بسیار خوب و مطبوعی داره، روستایی دور افتاده است اما امکانات زندگی آنچنانی شهری رو نداره که نباید هم داشته باشه و بسیار عالی برای یک استراحت کوتاه مدت چند روزه و ایجاد یک سری الگوهای رفتاری برای سبک زندگی جدید و تغییر سبک زندگی خودمون در آینده میتونه خیلی موثر باشه. و همین جهت اومدن به اینجا، بودن در اینجا، همراهی با شما و برجت گرفتن این مشق‌ها به عبارت خودتون یا همین تمریناتی که روزانه انجام میشه میتونه خیلی موثر باشه. شما با مردم تاجیکستان چه گفتنی دارید؟ تاجیکستان تکه پاره شده ایران هست. من خودم تاجیکستان رو خیلی دوست دارم، مردم تاجیکستان رو بسیار دوست دارم و خیلی خوشحالم که در این مدت 7-8 روزی که در این کشور بوده و خواهم بود
عرض شود که بیشتر با اونها نشست و برخاست بکنم، بیشتر گویش فارسی اونها رو بشنوم. گویش فارسی اونها گوش ما ایرانی ها رو بسیار نوازش میده. صرف نظر از به هر جهت جاذبه های گردشگری که من دنبالش بودم از لحاظ تاریخی، فرهنگی و طبیعی، آنچه که برای من مهم بود گفتگو با مردم تاجیکستان بود که به خوبی حاصل شد و علیرغم همه مسائلی که در بین کشورها وجود داره، دوستی بین مردم های ایران و تاجیکستان میتونه به هر جهت فتح بابی باشه برای ارتباطات بیشتر و گفتگوی بیشتر مردم. امیدوارم که ایرانی ها به تاجیکستان سر بزنن، تاجیکستانی ها هم بتونن در فرصت مناسبی که پیش خواهد آمد هر شود که به ایران سفر کنن. ایران کشور بسیار زیبایی است، کشور بسیار پر جاذبه است، پر تنوع از لحاظ جاذبه های گردشگری تاریخی، فرهنگی، طبیعی. شاید در جهان کمتر کشوری همچین موقعیتی داشته باشه و همزمان جزو 10 کشور منتخب تاریخی فرهنگی و در بحث طبیعتگردی و اقلیم جزو 5 کشور منتخب دنیا باشه. امیدوارم به ایران سفر بکنن تاجیکستانی های عزیز. حتما امروز علاقه روادید از بین رفت. اگر بینید علاقه چند گروه سیاح رفتن، ما از صحیفه‌های اینترنتی دیدم که در شهرهای شیراز، همدان، تهران علاقه تاجیک‌ها رفت و آمد کساندن. باید که ما جهانگردی یاد گیریم. بله. شما در سفر آدم شود مرد بزرگ. وقتی که در سفر هر چیز میبینید یک جهانی معنوی نو میگیرید، برای سلامتی خودتون هم بسیار غذای معنوی میگیرید و آدمان را دوستی پرزور کند، در همه روی جهان مشهور کند. دشمنی ویرانکار عالم است، آدمان را خار و زار و کور کند. زنده باد دوستی بین خلقهای تاجیکستان و ایران. زنده سلامت باشید.